نوک‌سوزی برگا دلایل مختلفی داره، اما 3 تا از مهمتریناش چیه؟ 1. زمانی که خاک شما شور باشه یا املاح زیاد توش باشه به خاطر کوددهی زیاد. دومین موردش به خاطر اینه که رطوبت کافی به گیاهتون نمیرسه، حتما روی برگا آب اسپری کنید یا سطل آب کنارش بذارید. سومین موردم این که آبیاریش درست نباشه، کم بهش آب بدین که آب به نوک برگا نرسه، به خاطر همین ممکنه که خشک بشه. البته دلایل مختلف دیگه هم داره که 3 تا از مهمتریناش اینجا بهتون گفتم. هر سوالی که دارین زیر پست تو کامنت ها یا توی دایرکت بپرسین. خیلی مخلص.